بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث حقوق زن در دین مبین اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست‌های گذشته مسائل مهمی پیرامون حقوق زنان در اسلام، مسائل مهمی به سمع حضورتان رسانده شد و عنوان شد بر این که در قرآن کریم الله واحد عز و جل آیاتی چند نازل فرمودند در مورد حقوق زنان در دین مبین اسلام و همچنین سرور بشریت علیه الصلاة والسلام در روایت های صحیح از او ثابت شده است بر این که در مورد قشر زنان مسائلی و راهنمودهای بسیار گرانبهایی فرمان دادند. با توجه به این که کتاب آسمانی ما مسلمانان قرآن کریم می باشد و همچنین سنت پاک پیامبرمان صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان وحی دوم می باشد، در هر دوی این وحی، یعنی وحی منزل که قرآن کریم می باشد و وحی دوم سنت صحیح و پاک پیامبرمان علیه الصلاة والسلام، در هر دوتای این وحی فرمانهای زیادی ثابت شده است بر این که در دین مبین اسلام زنان از حقوق خاصی برخوردار می باشند. توجه بفرمایید که زمانی که عنوان می شود قرآن کریم به عنوان یک وحی، یعنی اینکه قرآن کریم بر قلب پاک پیامبرمان علیه الصلاة والسلام نازل شده است توسط فرشته وحی و این قرآن کریم از طرف و یا به واسطه افرادی عادل که همان شاگردان ممتاز پیامبرمان صلی الله علیه و آله و سلم می باشند به نسل‌های بعدی از جمله نسل ما رسیده و با نهایت امانت علمی و با رعایت این امانت در واقع قرآن کریم را به نسل‌های آینده از جمله نسل ما منتقل کردند و این قرآن کریم در واقع به طور متواتر نقل شده است. پس زمانی که عنوان می شود که قرآن کریم توسط فرشته وحی که جبرائیل علیه الصلاة والسلام باشد نازل شده و این فرشته وحی ناقل این قرآن می باشد و یک واسطه بین پروردگار و پیغمبرش علیه الصلاة والسلام می باشند، پس اینجاست که عنوان می شود این قرآن کریم به عنوان وحی از جانب الله ذوالجلال می باشد و همچنین سنت پاک پیامبر، چرا که پیامبرمان علیه الصلاة والسلام از روی هوا و هوس خودش چیزی نمی فرمایند. هر آنچه پیامبر ما علیه الصلاة والسلام می فرمایند وحی است و خود پیامبر علیه الصلاة والسلام این را تصدیق می فرمایند: الا انی اوتیت القرآن و مثله معه، یعنی این که به همان گونه که قرآن بر من نازل شده وحی هم بر من چه نازل شده. پس اینجاست که عقیده صحیح اهل سنت و جماعت بر این است که قرآن و سنت به عنوان دو مصدر استدلال و وحی می باشند و اینجاست که در همین دو مصدر مهم استدلال، یعنی قرآن و سنت، الله واحد عز و جل در قرآن کریم و پیامبرمان علیه الصلاة والسلام در سنت پاکش فرامین زیادی در مورد حقوق زنان عنوان فرمودند. پس اینجاست که
به این نتیجه میرسیم برای اینکه قشر زنان در واقع در هر دو مصدر استدلال که قرآن باشند و سنت باشند حقوقشان به طور کامل، کافی و وافی چه عنوان شده است. این بحث اول. بحث دوم عرض کنم برای این که در سنت پاک نبوی فرامین زیادی داریم برای اینکه در واقع زنان از حقوق خاصی برخوردارند. این هم باعث عنوان شود به همان گونه که یک زن از حقوق خاصی برخوردار می باشد و دین مبین اسلام برای او حقوقی قائل شده است، این است که باز هم همین زن به همان گونه که حقوقی برای او قائل شده و بایستی در واقع این حقوق توسط قشر مردان رعایت شوند، این است که همین قشر زنان هم حقوقی بر اونها در واقع مترتب شده است، حقوقی بر اونها عنوان شده است. پس اینجاست که به این نتیجه میرسه برای اینکه هر دو مرد و زن در دین مبین اسلام مکمل یکدیگر می باشند، به یکدیگر نیاز دارند. در سنت پاک نبوی از ابن عباس رضی الله عنهما ثابت شده است که به همان گونه که یک مرد دوست دارد که در واقع همسر او برای او خود را زیبا جلوه دهد و زینتی داشته باشد و آرایش کند و الی آخره، به همان گونه در واقع ابن عباس رضی الله عنه می‌فرمایند که باز هم من این را دوست دارم که برای همسر خودم هم رعایت کنم. پس توجه فرمایید، زیبایی در اسلام، زینت در اسلام یک امر پسندیده می باشد و مبحث ما در این نشست و نشست‌های آینده بحث زینت در دین مبین اسلام می باشد، بحث زینت برای قشر زنان. پس اینجاست که توجه بفرمایید دین مبین اسلام دین زیبایی است. ان الله طیب لا یقبل الا طیبا، یعنی خدای عز و جل پاک می باشد و جز پاکی ها دوست ندارد. الان در واقع زمانی که الله واحد عز و جل خود را به این صفت پاکی توصیف می کند، یعنی این که الله واحد عز و جل پاک می باشد و منزه است از هر عیب و نقصی و زیبایی ها را، پاکی ها را دوست دارد. الان رعایت این پاکی ها، رعایت این زیبایی ها توسط هر دو قشر مرد و زن بایستی رعایت شود. چنین نیست که در دین مبین اسلام در واقع همین صفت پاکی و یا زیبایی و یا زینت را به یک قشری اختصاص داد. بالعکس، این صفت پاکی و زیبایی و به طور عموم که همان زینت می باشد، رعایت کردن اون توسط قشر زنان حتی مهمتر می باشد. توجه فرمایید که پس اینجاست که زمانی که عنوان می شود ان الله طیب لا یقبل الا طیبا، یعنی اینکه پاکی ها را از هر دو قشر دوست دارد. ان الله جمیل و یحب الجمال، الله واحد عز و جل پاک می باشد، زیبا می باشد و زیبایی ها را دوست دارد. یعنی اینکه الله واحد عز و جل در واقع زیبایی را برای بندگان خودش دوست دارد. دوست دارد که بنده‌اش زیبا باشد، بنده‌اش تمیز باشد، بنده‌اش در واقع خود را به هر نوع صفات خوب و زیبا در واقع متصف کند. پس اینجاست که زمانی که عنوان می شود که
زیبایی در اسلام پسندیده می باشد و یک امر پسندیده می باشد و یک امر مستحبی می باشد، برای قشر زنان این استحباب بیشتر دارد. برای قشر زنان این یک حق مشروعی می باشد. پس اینجاست که در این جمله در واقع این مسئله را مختصر کنم برای اینکه زینت از حقوق زنان می باشد. یعنی این که در واقع یک بانوی مسلمانی زمانی که می آید و خودش را در واقع زینت می کند، آرایش می کند و به این امر زیبا اهمیت بدهد، این از حقوق مشروع اون می باشد. هیچ احدی نمی تواند بر او انکار کند. و چه بسا، توجه بفرمایید که و چه بسا وسایل زیبایی زیادی ما داریم که بر قشر مردان حرام می باشد، اما برای قشر زنان مباح می باشد و حلال می باشد. اینجاست که زمانی که سخن از حقوق به میان می آید، زمانی که سخن از در واقع حقوق زنان در اسلام بیان می شود، این است که یک سری مسائلی خاص قشر زنان می باشد. الله واحد عز و جل پیغمبرش علیه السلام یک سری مسائلی فقط و فقط برای قشر زنان مباح کردند و برای قشر مردان حرام می باشد. خب این یعنی همان حقی از حقوق زنان رعایت شده، این همان حقوق زنانی که عنوان شده در دین مبین اسلام. پس اینجاست که هیچ احدی نمیتواند برخلاف اون حقوقی که در قرآن کریم و اون حقوقی که در سنت پاک نبوی برای قشر زنان عنوان شده انکار کند و از همین حقوق همونطوری که عنوان شد چه حقوقش زینت در دین مبین اسلام. به عنوان مثال شما توجه بفرمایید که جایز است و مباح می باشد برای یک زن بر اینکه خودش را در واقع زینت دهد به طلا، بر اینکه طلا را بپوشد. این در واقع یکی از حقوق او می باشد و یکی از زینت هایی که یک زن می تواند از اون برخوردار باشد. طلا بپوشد، نقره بپوشد، الماس بپوشد و در واقع انواع و اقسام چه طلاها. از این انواع و اقسام طلاها می تواند خودش را زینت دهد. خب این به عنوان یک حقی از حقوق زنان می باشد. اما همین پوشیدن طلا و غیره در واقع برای قشر مردان حرام می باشد. پس اینجاست که یک فرد مسلمان به تبعیت از قرآن کریم و به تأسی از سنت پاک پیامبرمان علیه السلام این است که این مسائل را رعایت کند. زمانی که الله واحد عز و جل یک امری صادر می فرمایند و زمانی که پیامبرمان علیه السلام یک فرمایشی می دهند، این است که یک فرد مسلمان بگوید که سمعنا و اطعنا. پس اینجاست که از زیبایی های ما امت محمد مصطفی علیه السلام این است که تابع فرامین قرآن کریم و سنت پاک نبوی می باشیم. الان در واقع مسلمانی پیدا نمی شود بر این که در واقع طلایی بپوشد، اما در مقابل کمتر بانویی پیدا می شود که طلا نپوشد. توجه فرمایید. پس اینجاست که این امت محمد مصطفی علیه السلام قشر زنان با توجه به مباح بودن پوشیدن طلا و اقسام اون برای اونها کمتر زنی پیدا نمی شود که حداقل طلا که انگشتری هم که باشد
به دست کند. در مقابل با توجه به حرام بودنش بر قشر مردان، اینجاست که کسی پیدا نمی شود از قشر مردان برای اینکه طلایی به دست کند، طلایی بپوشد. حالا اگر در واقع اونجا فرد مسلمانی پیدا شود که طلا بپوشد برخلاف فرامین قرآن و سنت، این است که در واقع این فرد مسلمان ممکن است انگشت شماری هم پیدا شوند، اما به این نتیجه میرسیم برای اینکه این فرد مسلمان انسان عاصی می باشد، انسان گناهکاری می باشد، انسانی که برخلاف قرآن کریم و سنت پاک نبوی علیه السلام چه عمل کرده است. پس توجه بفرمایید که در وهله اول این را بدانیم برای اینکه برای قشر زنان پوشیدن طلا چه و یا لباس ابریشم چه حلال می باشد و این از حقوق اونها می باشد. زمانی که بحث حقوق در اسلام بیان می شود، یعنی اینکه اون مسائلی که یک زن می تواند از اون استفاده کند، یعنی اینکه الله واحد عز و جل پیامبر ما علیه السلام به طور عموم شریعت اسلامی این مسائل را برای قشر زنان مباح دونستند. زمانی که این موارد برای قشر زنان مباح شده، یعنی اینکه از حقوق اولیه اونها می باشد. یعنی یک مردی نمی تواند در واقع یک زنی را، همسر خودش را، دختر خودش را، خواهر خودش، مادر خودش و هر کدام از اهل خویشاوندان خودش نمی تواند از روی هوا و هوس خودش به اونها چنین تلقین کند و بگوید برای اینکه شما طلا نپوشید یا از طلا استفاده نکنید، جایز نیست، حرام می باشد. نه، نمیتواند. چرا؟ چون این حقوقی است که خود الله واحد عز و جل در اختیار بندگان مؤمن خودش قرار داده است، از جمله چه از قشر زنان. و اگر کسی بیاید در مقابل این حق مسلمی که الله واحد عز و جل در اختیار قشر زنان قرار داده است، بیاید از روی هوا و هوس خودش قانونی وضع کند و یا اونها را منع کند و یا به اونها بگوید که این کار جالبی و شایسته‌ای نیست، در واقع چنین فردی مرتکب خطا شده است، مرتکب گناه شده است. چرا که برخلاف فرامین الله و رسولش، برخلاف اون حقوقی که الله و رسولش به این قشر زنان بخشیدند، در واقع داره چه قضاوت میکند. پس توجه بفرمایید، همین مبحث مهم، مبحث زینت زن در دین مبین اسلام به عنوان یکی از حقوق اونها به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.